درود بر شما. پیشا پیش یلداتون رو بهتون تبریک میگم. امیدوارم که آخر هفته خوبی رو داشته باشید و امیدوارم که از آب و هوا لذت کافی رو ببرید. مثل خیلیا قر نزنید بگید هوا بده، بارون میاد، سرده، فلانه. لذت ببرید. یه چیزی که خیلی این چند وقته بهم اثبات شده اینه که دونستن، چه واقعا دونستن چه وانمود کردن بدونستن، بیش از اون که یه موهبت باشه، یه هدیه باشه، بیشتر یه جور نفرینه. یعنی هرچی تو دور و بریام نگاه میکنم، آدمایی که فهمیده ترن، حالا نه تو دوستان لزوما، کسایی که میشناسمشون، چه دانشمند چه نویسنده چه هر کی، آدمای فرهیخته، هرچی میبینم اینا فهمیده ترن، همزمان هم تنها تر میشن. شما بدی آدمی که دیوونه است، روانیه، همه دوستش دارن. این نور مکدونالد یه جمله‌ای داشت میگفت تو مصاحبهش با چیز لری کینگ، فکر کنم با اون بود، بعد داشت صحبت میکرد، میگفتش که توی استنداپ نباید وانمود کنی که فهمیده ای. هیچ کسی یه آدمی که فهمیده تر از خودش رو دوست نداره. همه یه آدم احمق رو دوست دارن و واقعا همینه، همه یه آدم احمق رو دوست دارن. همه احمقا رو دوست دارن. شما هیچ وقت تو نمیبینی که یه نفر بیاد بگه اون دیوونه رو دیدی من از اون بدم میاد، اون احمقه رو دیدی من از اون بدم میاد. من خیلی وقت از خودم میبینم، حالا این طرف اون طرف، اون طرف دیوونه است میاد میگه مثلا فلان کارو برام میکنید، همه میخوام بهش کمک. ولی وای به اون روزی که یه آدمی بیاد که سرش به تنش بیارزه، همه میخوام بزننش زمین که خودشونو ثابت کنن. بعد این یه بخشش ترسناکه، یه بخشش آموزنده است. ترسناک اون جاییه که تو پیش خودت میگه خب من الان باید برم دنبال فهمیده بودن، یعنی بفهمم، کتاب بخونم، فکر کنم، مقاله بخونم، تحقیق کنم، روی مسائل تفکر عمیق داشته باشم، به خیلی چیزا دقت کنم، بعد عمیق باشم. بعد پیش خود میگه خب من اگه همه این کارا رو بکنم، تو رفتارم تأثیر میذاره، تو تصمیم گیریام، تو صحبتام و منطقی تر میشم و آدما از من متنفر میشن. اگه این کارو نکنم که احمق میشم، نمیتونم رفتار درستی داشته باشم، حالا هرچند مردم از من خوششون میاد. و از اون طرف میای به این نگاه میکنی که نه، هر چقدر فهمیدن خوبی داشته باشه، تو باز نباید به کسی بگی میفهمی. همیشه وانمودت به اون احمقیه باشه. لازم هم نیست دروغ بگی یا بگی من احمقم، من چی نمیفهمم. فقط کافیه خیلی چیزا رو نگی، به همین سادگی. میخوای بگی، ازت میپرسن تو چی نمیگی. میگن چند تا زبان بلدی؟ یه همین فارسی رو صحبت میکنی. چند تا کتاب خوندی؟ زیاد نمیخونم. ازت سوال میپرسن، هیچ نمیگی. تو جمع دارن صحبت سیاسی میکنن راجع به فلان مسئله که تو شاید خیلی بدونی، صحبت اقتصادی فلان، یه دفعه نپری یه ساعت توضیح بدی براشون. هر چی گفتن سرتو تکون میدی. بذارید به چشم احمقا بهتون نگاه بشه. واقعا یه موهبتیه. چند وقت پیش این پسر خالم داشت تعریف میکرد، میگفت 7 8 سال اول کارمون یه نفر بود که همه میگفتن این احمقه، هیچ کی اینو آدم حساب نمیکرد. گفت قشنگ میشست کارشو میکرد، همه نامه ها، همه اطلاعی ها، همه قوانین رو میخوند، همه رو یاد گرفت. گفت 10 سال که گذشت، اونی که چون احمق بود بهش کار نمیدادن، همه قوانین رو خونده بود، همه چی رو بلد بود. بعد همه میرفتن از اون سوال میپرسیدن، همونو برداشتن گذاشتنش رئیس یه ناحیه‌ای. بعد اونایی که ادعای فهمشون میشد همش بهشون کار میدادن، هیچی نتونستن پیشرفت کنن. و واقعا این یه چیزیه که من تو خیلی جاها میبینم. اونایی که احمق ترن خیلی راحت ترن. حالا شما هی بیا اثبات کن که میفهمی، فهمیده ای. هر چقدر بگی فهمیده تری، دیگران میخوان بزننت زمین، میخوان بهت بگن که نه، چرا میگی فهمیده ای؟ اگه میگی اینو بلدی. من یه مدت بود مثلا سوال میپرسیدن، گفتن زبان بلدی؟ گفتم خب آره. خب معنی فلان چیز چی میشه؟ فارس انگلیسی فلان رو بگو. بعد دیدم بابا خیلی مسخره است. من طرف خودش هم هیچی حالیش نیستا، خودش هیچی نمیفهمه از این. یعنی اگه من چرت و پرتم بگم، جیبریش هم صحبت کنم، الکی بلغور کنم، این متوجه نمیشه. ولی فقط میخواد ببینه من دارم راست میگم یا دروغ، که به من یه تیکه‌ای بندازه، یه مسخره کنه. حالا درس گرفتم که هیچکی نگم، هرچی میپرسیدن. مثلا اگه یه چیزی میفهمیدم تو تلویزیونی جایی نمیگفت، یا مثلا تو جمع اگه میخواستم یه کلیپی نگاه کنم که انگلیسی بود، صداشو کم میکردم. بعد خیلی راحت تر شدم، خیلی راحت تر شدم. تو اون موقعی که مثلا حالا ادعا هم داشتم خیلی بد بود.
مثلا ادعا میکردم فهمیدم، خیلی بیشتر اذیت میشدم تا موقعی که شل کردم گفتم نه آقا من زیاد هیچ بلد نیستم. مثلا مسخرم میشدم ولی راحت بودم. تو احمق بودن یه تو احمق بودن و احمق دیده شدن یه خواصی هست که توی 1001 سال فهمیده بودن نیست. شخصی میگفتش که یادم نیست کی بود، میگفتش که تا فهمیده ها بخوام یه دلیل برای شادی پیدا کنن، احمقا هزاران بار شاد بودن، هزاران بار رقصیدن، هزاران بار شاد بودن. است این مایه ها. این واقعا درسته. مگه هدف زندگی چیه؟ شما میخواید شاد بشه زندگی کنید، همین دیگه. حالا شما بخوای بری فهمیده باشی، تازه بیای به پوچی برسی، بعد بگی نه پوچی خوب نیست، چند سال تو پوچی باشی بگی پوچی خوب نیست فلانه، بگی دلیل زندگی پیدا کنی. آقا این نه، این خوب نیست، اون یکی نه، اون منطقی نیست، این یکی اینم به درد نمیخوره. ولی شما وقتی احمقی راحت با همه چی شادی. من الان مثلا سر کارمون به اون چیزی میگن، من با یه پاداش کوچیکم خوشحالم، با یه کار معمولی هم شادم. بقیه دنبال اینن که ای فلانی انقدر گرفته، اونی که اونقدر گرفته، اینی که انقدر گرفته اونقدر. اینا رو مقایسه میکنن. مقایسه یه قسمتیش به خاطر فهمه دیگه. شما میدونی که فلانی بهتره، خودت با اون مقایسه میکنی. ولی وقتی ندونی، وقتی اهمیتی بهش ندی، احمق باشی نسبت به این موضوع، شادتری. اهمیتی نمیدی، میگی آقا جان حالا چه اون بیشتره چه اون بهتره، همین. من به این خیلی رسیدم. یعنی هر کسی هم نگاه میکنم تو دور و بریام که میبینم ازش متنفرن، تنها دلیلش اینه که تا یه چیزی میشه میاد میگه نه ببین درستش اینه، تو داری این کارو میکنی، این اشتباهش اینه. من یعنی همیشه مثلا یه سری دوست داشتم تو دانشگاه، رفیق داشتم، تا وقتی که مثلا من اون آدم احمقه بودم اینا منو دوست داشتن. همچین که میومدن بهشون میگفتم نه ببین کار اشتباهه فلان، حقا با من بود و بعدشون میومد همه همینجورین. سعی کنید اهمیت ندید، سعی کنید نقش احمقه رو بازی کنید، زندگیتون رو کنید، تا اینکه بخواید دیگران رو بهشون بگید چی کار کنن و رفتارشون رو درست کنید، ایراد بگیرید. اهمیت ندید، ساده زندگی کنید بره. بعد این مسئله تو همه چیز هست، نه فقط توی فهمیدن، توی خیلی چیزا. شما اگه مثلا یه دونه ماشین شاسی بلندم داری، بهتره به جای اینکه کلاسشو بذاری بیا بگی من فلان چیزو خریدم، یا به جای اینکه بیا بگی من فلان خونه خوبو دارم، فلان چیز خوبو دارم، فلان ارتباط خوبو دارم، بذار پنهانش کنی. به نظر من همه چیزای خوب باید پنهان میشن، چون آدما تنگ نظرن، آدما حسودن. بهتره بهشون خیلی چیزا رو نگی، خیلی چیزا رو، خیلی چیزا رو. نظر من اینه، من به اینا رسیدم. حالا نمیدونم نظر شما چیه، دوست دارم نظرات شما رو بدونم. اینجوری همین، چیز دیگه تو ذهنم نیست. یلای خوبی داشته باشید همچنان، و اینکه تا درودی دیگر بدرود.